سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز براتون این جلیقه که مدل دار هستش رو براتون آماده کردم که کلاه هم داره و برای سن 2 تا 3 سال مناسب شده که در پایان ویدیو براتون توضیح دادم که برای سایز بزرگتر و کوچکتر باید چه کار بکنید و یه توضیحی در مورد این لباس براتون ابتدا بدم که این لباس ببینید از چند تا مدل تشکیل شده. یکی مدل جادونه هست، این قسمت یه دونه مدل پیچ هست و یه دونه هم مدل لوزی یا همون باقلوا هستش که تو این قسمت هستش و من برای این بغل ها از جادونه دوتایی استفاده کردم، برای قسمت کلاه هم همینطور و برای پشت لباس هم از این مدل استفاده کردم دوستان. ببینید و کلاه پشت لباس که قرار میگیره به این شکل هستش و از میل شماره 4 استفاده کردم و من 3 تا کلاف گرفتم مارک آلیزه دوستان، آلیزه بیبی بست. 3 تا که کلاف گرفتم، اینقدرش هم اضافه مونده دقیقا، یعنی از سومی خیلی کم استفاده کردم. برای یه قسمت از کلاه فقط کم اومده بود نخ که استفاده کردم و اگر این آلیزه 100 گرم هستش 240 متر هستش دوستان، 100 گرم 240 متر هست و اگر از بافت این لباس خوشتون اومد عضو کانال من بشید، کانال رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت رو فراموش نکنید دوستان عزیز. امیدوارم که از این بافت خوشتون بیاد. اگر آماده هستید با هم بافت این لباس رو شروع کنیم. دوستان الان برای این لباس من 50 تا دونه سر انداختم برای تکه جلو، قسمتی که جا دکمه نمیخوره و دکمه ها روش دوخته میشه، یعنی سمت راست رو میخوام الان ببافم. که الان ببینید من این رو بافتم، این همین تکه‌ای هستش که دکمه ها رو روش باید بدوزیم. اول من یه توضیحی بهتون میدم. ببینید این قسمت 8 تا دونه بافت رکن هست که برای حاشیه در نظر گرفتم که این همینطوری بالا رفته و بعد این قسمت 13 رج من کشباف بافتم، کشباف دوتایی، 2 تا از زیر 2 تا از رو و بعد از اون مدل ها رو زدم. ببینید این قسمت یه مدل پیچ داریم که 2 تا دونه برای حاشیه بغلش در نظر گرفتم که از رو بافتم، یعنی 2 تا از رو بافتم. بعد اینجا 6 تا دونه برای بافت پیچ در نظر گرفتم و 2 تا دونه هم برای این قسمت پیچ در نظر گرفتم. پس این یک مدل میشه 6 7 8 9 10 تا دونه برای پیچ این قسمت در نظر گرفتم و بعد این مدلمون شروع میشه که بهش مدل باقلوا گفته میشه یا همون لوزی خودمون. ببینید مثل تکه های باقلوا میمونه این قسمت که من از تکه‌ای که باز هست شروع کردم و بعد اینجا به همدیگه رسیدن و به این شکل بافتم. برای این مدل 2 تا دونه از زیر بافتم برای این قسمتش و 6 تا دونه هم برای این قسمت وسط بافتم که این مدل جادونه هستش که یکی جادونه تکی بهش گفته میشه که این رو داخل بافت براتون توضیح میدم. و بعد دوباره 2 تا دونه هم این قسمت هست برای مدلمون. بعد دوباره عین همین مدل، مثل همین مدل یه دونه هم اینجا زدم، یعنی 10 تا دونه هم گذاشتم برای مدل پیچ. دوباره 2 تا از رو، 6 تا از زیر، 2 تا از رو و این قسمت 12 تا دونه میمونه که این 12 تا دونه رو برای جادونه در نظر گرفتم که اینجا جادونهش دوتایی هستش. حالا اینکه جادونه دوتایی و جادونه یکی اونا رو براتون تو بافت توضیح میدم. بافت ساده ای هستش. خب الان با هم دیگه میخوایم قسمت راست، یعنی همین دقیقا همین قسمت رو میخوایم ببافیم که من یه توضیحی بهتون میدم. خب ببینید دوستان،
50 تا دونه من سر انداختم و از همینجا بافتم رو شروع میکنم با 2 تا زیر 2 تا رو. بافت دونه اول رو هم میبافم 2 تا زیر، یعنی الان این رجی که من دارم شروع میکنم رج پشتمون میفته دوستان. 2 تا زیر 2 تا رو، 2 تا زیر 2 تا رو. و این قسمت این حاشیه هستش که 8 تا دونه رو برای حاشیه در نظر میگیرم و بافت رکن میبافم. من پس با 2 تا از زیر شروع کردم تا برسم به این 8 تا دونه. خب دوستان الان ببینید با 2 تا زیر شروع کردم، با 2 تا زیر هم کشبافم رو تموم کردم و الان 8 تا دونه 2 4 6 8 تا دونه برای بافت رکن و حاشیه در نظر گرفتم که از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و برای اینکه این حاشیه‌مون تمیز در بیاد 1 دونه رو من به این صورت میبافم، نخ رو به سمت خودم میارم و دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم و وقتی که بافت رو شروع کردم اون دونه رو میبافم. خب ببینید الان اینجا قسمت پشت هست، این سمت قسمت روی لباسمون میشه به این صورت و بعد الان دوباره این دونه اول رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و بعد کشبافم رو ادامه میدم. 2 تا از رو هست، 2 تا از رو میبافم، 2 تا از زیر، 2 تا از رو. همین بافت رو باید ادامه بدیم تا 13 رج بشه. 13 رج که کشباف رو بافتیم، این قسمت هم که بافت رکنه میبافیم و بعد مدل ها رو باید شروع بکنیم. خب دوستان الان من 13 رج بافت کشباف که گفته بودم رو بافتم و الان میخوام این مدل ها رو اینجا بزنیم. به همین صورت هستش. ببینید دوستان الان این تکه‌ای که بافتم دقیقاً همینیه که این تکه دقیقاً همینیه که میخوایم ببافیم. ببینید الان تا این قسمتش رو بافتیم و الان میخوایم مدل بزنیم. خب اول 8 تا دونه بافت رکن رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8. این 8 تا رو میبافیم دوستان. ببینید حواستون باشه همونطوری که من گفتم شروع بکنید که این قسمت این 2 تا روها که رو نشون میده باید بغل این 8 تا بافت رکن باشه. خب الان این قسمت هستیم. گفتم که با 2 تا بافت رو شروع میشه، 6 تا زیر 2 تا رو، 10 تا برای مدل پیچمون در نظر گرفتیم. ببینید من علامت گذار میزنم اینجاها رو که اشتباه نکنیم. الان این 10 تا دونه رو که برای بافت پیچ هست ببینید 2 تا از رو میبافم. این 2 تا دونه رو که برای حاشیه پیچ هستش. بعد 6 تا دونه برای خود بافت پیچ. 1 2 3 4 5 این 6 تا دونه از زیر. 2 تا دونه برای حاشیه این سمتش. این 10 تا دونه برای مدل پیچمون. بعد یه علامت گذارم این سمت میزنم.
میتونید علامت گذارم نزنید، ولی مثلا برای کسایی که تازه کارشون رو شروع کردن این روش ها رو میگم که اشتباه نکنن. خب این الان این قسمت رو ما انجام دادیم. بعد الان رسیدیم به این قسمت دوستان. ببینید این بافت لوزی رو که میخوایم انجام بدیم 2 تا از زیر باید ببافیم. 6 تا دونه بافت جودونه هستش که توضیح میدم، 2 تا دونه هم از زیر. خب الان من 2 تا دونه از زیر رو میبافم، 1 2 و 6 تا دونه برای بافت جودونه هستش. ببینید جودونه رو این شکلی باید شروع بکنید با 1 دونه از زیر، 1 دونه از رو، مثل کشباف یکی هست، 1 زیر، 1 رو، 1 زیر، 1 رو، 1 زیر. الان ببینیم 6 تا شده یا نه. این 2 تا که از زیر بود برای بافتمون، برای این مدل این 2 تا هستش. خب بعد 1 2 3 4 5 یه دونه هم از رو. پس با 1 دونه از زیر شروع کردیم. بعد از این 2 تایی که از زیر بافتیم با 1 دونه از زیر، یه دونه رو، یه زیر، رو، زیر، رو، 6 تا دونه شد و 2 تا هم از زیر باید ببافیم. این 2 تا از زیر هم همینه و بعد یه دونه علامت گذار میزنم این قسمت. حالا این قسمت هم دقیقا باید یه پیچ هم این قسمت داشته باشیم. خب پیچمون به این شکل بود. 2 تا دونه از رو میبافتم برای حاشیه بغلش، 6 تا از زیر، 1 2 3 4 5 این 6 تا دونه برای بافت پیچمون که از زیر بافتم. 2 تا هم از رو برای حاشیه بغلش. یه علامت گذارم اینجا میزنم و بعد 12 تا دونه اینجا میمونه که برای جودونمون هست. ببخشید. خب ببینید جودونه رو اینجا 2 تا از زیر هست، جودونه 2 تایی به این صورته. اینجا 2 تا از رو میبافم، بعد 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو و 2 تا از زیر بافتم رو تموم میکنم. ببینید دوستان این بغلی که دوخته میشه من به این صورت میبافم که دوختم رو تمیز انجام بدم. ببینید این برجستگی ها رو. خب الان این قسمت روی لباسمون هست. اینجا میشه پشت لباس، درسته؟ قسمت پشت لباس رو من یه دونه گیره از اینجا بردارم. ببینید قسمت پشت لباس رو یه علامت بزنید اینجا، یه گیره یه علامتی بزنید که حواستون باشه وقتی که این رو دیدید بدونید که قسمت پشت لباسه. البته یکم که جلوتر بریم پشت لباس خودش مشخص میشه، برای اولش میگم. خب ببینید وقتی که رسیدیم به پشت لباس دونه ها رو به همون صورتی که میبینیم میبافیم. خب الان دونه ها رو به همون صورت که میبینیم میبافیم. الان اینو از رو هست، این 2 تا از رو بافته شد. دونه بعد 2 تا از زیره، 2 تا از زیر میبافم. 2 تا از رو میبینم، 2 تا از رو میبافم. 2 تا از زیر میبینم، 2 تا زیر، 2 تا رو میبافم. 2 تا زیر هست، 2 تا زیر میبافم. گیره رو میزنم این قسمت. اینجا از زیر هست، از زیر میبافم. ببینید قسمت رو اینو علامت رو بزنید. 2 تا از رو، قسمت پشت لباس این از رو هست، رو 6 تا رو، 2 تا از زیر، 2 تا از زیر میبافم. خب اینجا این رو این زیر هست، این رو زیر، رو زیر، رو و رو. یعنی دونه ها رو به همون صورتی که میبینم میبافم. هیچ هیچ مدلی نباید بزنیم. کلا تا آخر به این صورت هستش رج های
که پشت لباس رو بهمون نشون میده. خب اینا رو روی میبافم، این از زیر میبافم، ولی بافت رکن هم خب بافت رکن بافته میشه، اینو باید حواستون باشه. اینا رو 8 دونه رو از زیر میبافم. این دونه نبافته وارد میشه. خب الان ببینید دوستان، بعد از اینکه 4 رج رو بافتم باید پیچمون رو بزنیم، یعنی 6 تا دونه برای پیچ هست دیگه، باید دونه ها رو جابجا کنیم. این 3 تا مثلا بیاد این سمت، این 3 تا این سمت بیادش. دونه های پیچ باید جابجا بشه فقط توی قسمت اول بعد از 4 رج که بافتیم دونه های پیچمون رو انجام میدیم. الان 2 رج بافتیم. خب بعد رسیدیم اینجا، باید این مدل های که وسط هست جودونه ها رو براتون توضیح بدم. این 8 دونه رو که بافت رکن هست میبافید. کاری نداریم اینجا. خب این 2 تا از رو هست برای حاشیه کنار پیچ ها از رو میبافیم. پیچ هم که هنوز وقتش نرسیده پیچ بزنیم. اینم که از زیر میبافیم 6 تا دونه رو دوستان. این 2 تا دونه حاشیه بغلش هم که میبافیم. پس الان این رج این تغییری نکرد. خب برای این قسمت مدل الان رسیدیم. این 2 تا رو از زیر میبافم. این 2 تا که از زیر هستش. این 6 تایی که وسط بود گفتم برای جادونه هست. ببینید وقتی که داریم این قسمت رو میبافیم اینجا دونه ها رو برعکس کنید. مثلا زیر دیدید رو ببافید، رو دیدید زیر ببافید. فقط مدل جادونه همین هستش. ببینید یه دونه زیر بود رو بافتم، یه دونه رو هست زیر میبافم، زیر و رو میبافم، رو زیر زیر رو و آخرین دونه رو هست زیر میبافم. یعنی برعکسشون کردم و بعد این 2 تا دونه هم که برای مدل لوزیم هست بافتم. گیره رو میزنم و بعد دوباره رسیدیم به 10 تا دونه پیچ که 2 تا رو میبافم، 6 تا زیر، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، 2 تا رو. خب بعد الان رسیدیم به جادونه های 2 تاییمون. جادونه های 2 تایی هم دقیقا مثل همین هست، همین 6 تای وسط که توضیح دادم هست، با این تفاوت که اینجا 2 تا 2 تا هستش. اینجا ببینید 2 تا از رو هست، برعکسش میکنم 2 تا از زیر میبافم، 2 تا زیر هست 2 تا رو میبافم. اینجا 2 تا رو هست 2 تا رو زیر میبافم، 2 تا زیر رو میبافم، 2 تا رو هست 2 تا رو از زیر میبافم و این 2 تا دونه آخرم زیر هست از رو بافته میشه به این صورت. و حالا رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که هست میبینیم میبافیم، به غیر از این دونه هایی که برای حاشیه هستش و بافت رکه میبافیم. پس الان من این رج رو میبافم، دونه های زیر و زیر میبافم، دونه های رو میبافم و این 8 تا رو هم بافت رکه میبافم و بعد بافت زیر رو توضیح میدم. خب دوستان الان رسیدیم به قسمت زیر و 4مین رج هستش، یعنی 4 رج کامل بافتیم. ببینید از این پشت که بشماریم این 6 تا دونه‌ای که برای قسمت پیچ در نظر گرفته بودیم، ببینید 1 2 3 4 رج. 4 رج که شد، رج پنجم باید اینجا پیچمون رو درست بکنیم. خب اول 8 تا دونه بافت رکن رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب این 8 تا رو میبافیم و بعد این 2 تا دونه که برای حاشیه پیچمون هستم دست نخورده باقی میمونه میبافیم از رو. و الان رسیدیم به این 6 تا دونه که باید دونه ها رو جابجا بکنیم. ببینید دوستان با این میل این 3 تا دونه رو بگیرید، 2 تا 3 تا
2 تا 3 تا. این 3 تا رو بگیرید و این 3 تا رو خارج کنید. وقتی که این 3 تا رو خارج کردید، حالا با این میل نخ رو بندازم اول. با این میل این 3 تا رو میگیرم، 2 تا 3 تا، و این 3 تا رو داخل این میل میکنم و دونه های پیچم هم که همیشه از زیر هستش. از زیر 6 تا رو میبافم. 1 2 بعد حواستون باشه که دونه ها رو دوتایی نبافید. 3 4 5 6. خب این 6 تا دونه رو که از زیر بافتم، اولین پیچم رو زدم و بعد این 2 تا دونه در رفت. من اینو اول درستش کنم. خب این 2 تا دونه هم که برای بغل پیچ هستش از رو بافته میشه. خب این اولین پیچمون رو زدیم. خب الان رسیدیم به این قسمت دوستان. این قسمت من از روی این توضیح بدم. ببینید دوستان، این 6 تا دونه اول بین این 2 تا بافت های گندمیمون هستش. 2 تا از زیر هست، 6 تا جودونه هست و 2 تا هم از زیر هست. ببینید هرچی که به سمت بالا رفته کمتر شده و به اینجا که رسیده دیگه فقط 4 تا دونه گندمی ها مونده که با هم دیگه جابجا شدن. ببینید این سمت رفته، این سمت رفته. برای که بعد این قسمت هم ببینید هی دونه هایی که به صورت رو هست زیاد شده. این نشون میده که ما باید توی رچهای زیر 1 دونه از این سمت بندازیم این قسمت، 1 دونه هم از این سمت به این قسمت اضافه بشه که الان براتون توضیح میدم. خب الان رسیدیم به این 2 تا دونه زیر. ببینید برای اینکه این مراحل رو انجام بدید، این 2 تا دونه زیر و 1 دونه بغلش رو در بیارید. 2 تا دونه زیر رو وارد این میل بکنید و این 1 دونه رو ببینید به این شکل بگیرید، به این سمت بیارید. الان 1 دونه از دونه هایی که برای قسمت وسط بود به این سمت منتقل شد و وقتی که به این سمت آوردید دوستان از رو ببافید. خب اینی که دونه‌ای که از وسط آوردم این قسمت رو از رو به این شکل میبافم. خب الان 1 دونه ببینید به این قسمت اضافه شد، دونه‌ای نبودش اینجا. و بعد این 2 تا دونه خب از زیر میبافم. قسمت زیر هستش و دونه هام رو باید ببافم. چجوری بود؟ باید دونه های زیر رو برعکس میکردم، رو میبافتم، دونه های رو زیر میبافتم. 2 تا 3 تا 4 تا و 1 دونه هم دوباره از دونه های وسط از این سمت باید بره این سمت. خب این 3 تا رو در میارم. این دونه ای رو که باید بره این قسمت رو به این شکل میگیرم. ببینید به این صورت میگیرم و بعد این 2 تا رو میگیرم میبافم. این 2 تا از زیر هستش، این 2 تا از زیر هست، از زیر میبافم. دونه ای که از وسط منتقلش کردم این پشت از رو بافته میشه. خب این همین، کار خاص دیگه ای نکردم، فقط 2 تا دونه از 1 دونه از این سمت 1 دونه از این سمت رو به پشت گندمی ها منتقل کردم. خب این رو میزنم و بعد الان رسیدیم دوباره به پیچمون که این پیچ رو هم دقیقا مثل همین پیچ باید انجام بدیم. این 2 تا دونه رو میبافم و اینا رو جابجا میکنم. برای جابجا کردن میتونید 6 تا رو در بیارید و ببینید ابتدا این 3 تا رو بگیرید به این صورت، بعد این 3 تا رو هم با این میل بگیرید یا مثل همون روش اول که براتون توضیح دادم، هر کدوم راحت تر هستید، و یا با میل یدک هم میتونید انجام بدید.
ولی چون دونه ها کم هستش نیازی به میل یدک نیست و بعد این 6 تا رو از زیر میبافیم. شش تا رو به این صورت پیچش رو درست کردم و 2 تا دونه حاشیه بغل پیچی از رو بافته میشه. این رو میزنم اینجا و بعد الان رسیدیم به 12 دونه بافت جودونه دوتاییمون که گفتیم برعکس میشه. 2 تا زیرا میشن 2 تا رو، 2 تا روها میشه 2 تا زیر. 2 تا زیر، 2 تا رو شد، 2 تا رو هست، 2 تا زیر میشه تا انتها به همین شکل بافته میشه. خب الان ببینید این قسمت این علامتی که زده بودیم هستش. گفتم هر وقت این علامت رو دیدید دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. من الان این رج رو دونه های زیر و زیر میبافم، دونه های رو میبافم و این 8 تا بافت رکنم رو هم میبافم. دوباره رج بعد توضیح میدم. خب دوستان من قسمت رو دونه ها رو به همون شکلی که دیدم بافتم و الان رسیدم به قسمت زیر که دوباره براتون توضیح میدم. این 8 دونه رو که بافت رکن بود رو بافتم. بعد الان رسیدم به این قسمت پیچ که دیگه اینجا کار نمیخواد بکنیم. دونه رو 2 تا از رو هستش، از رو میبافم. این 6 تا دونه رو که قبلا پیچ زده بودم رو از زیر میبافم. اینا رو از زیر میبافم. این 2 تا دونه بغل پیچ حاشیه رو از رو میبافم و رسیدم به این قسمت وسط مدل که دوباره قسمت زیر هست. باید مثل قبل 1 دونه از این رو به این سمت منتقل بکنیم و 1 دونه هم از دونه های وسط یعنی جودونه ها رو به این سمت پشت این 2 تا گندمی ها منتقل بکنیم. خب دوباره الان 1 دونه‌ای که از قبل منتقل کرده بودیم از رو میبافم و بعد این 2 تا دونه‌ای که از زیر هست با 1 دونه بغلش رو دوباره در میارم. این 2 تا رو میندازم توی میل و این 1 دونه رو دوباره به این سمت میارم و از رو میبافم. این رو از رو بافتم و این 2 تا دونه از زیر بافته میشه. بعد دوباره بافتمون بافت جودونه هستش. دونه زیر به رو تبدیل میشه، دونه رو به زیر و 1 دونه هم دوباره از این باید بره این پشت. خب پس دوباره این 3 تا رو در میارم. این 1 دونه رو از این قسمت میندازم اون پشت و این 2 تا رو که بافت گندمی هست میگیرم و از زیر میبافم. دو تا از زیر میبافم. این 2 تا دونه هم که پشت هست گفتیم که از رو بافته میشه. از رو میبافم و بعد دوباره رسیدم به قسمت پیچ که اینجا کاری خاصی نباید انجام بدیم. 2 تا از رو بافته میشه، 6 تا از زیر، 5 تا، 6 تا و بعد 2 تا از رو بافته میشه و بعد به جودونه های 2 تایی رسیدم که 2 تا از رو تبدیل میشه به 2 تا زیر، 2 تا زیر به 2 تا رو، 2 تا رو به 2 تا زیر، 2 تا زیر به 2 تا رو، 2 تا رو میشه 2 تا زیر و 2 تا دونه آخر که زیره از رو بافته میشه. خب دوباره رج رو من دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه های زیر از زیر، دونه های رو از رو. خب رج رو بافتم. دوباره رسیدم به رج زیر. 8 دونه بافت رکن رو بافتم. الان به قسمت پیچ رسیدیم که دوباره اینجا هیچ تغییری نمیکنه. 2 تا از روها رو میبافم، 6 تا از زیر رو میبافم، 6 تا از زیر رو میبافم و 2 تا از رو میبافم و دوباره رسیدم به قسمت مدل وسطمون که دوباره همون کار رو باید تکرار بکنیم. انقدر این کار رو تکرار میکنیم که کلا 6 تا دونه ها به این سمت منتقل بشن، یعنی 3 تاش به این سمت منتقل بشه، 3 تاش به این سمت و این وسط فقط 4 تا دونه گندمی ها بمونه.
خب الان این دوتا روها رو که از رو میبافم، بعد دوباره 3 تا دونه در میارم. این دوتا رو میگیرم با این میل و این یه دونه رو به این سمت منتقلش میکنم و از رو میبافم. این دوتا دونه از زیر بافته میشه. بعد دیگه یه دونه فقط مونده. ببینید این یه دونه هم باید بیاد این سمت. این 3 تا رو در میارم، این یه دونه رو میگیرم به این سمت میبرم، این دوتا رو به این صورت میگیرم و از زیر میبافم. ببینید از زیر میبافم و این 3 تا دونه ها رو از رو میبافم. الان این قسمت فقط 4 تا دونه موند که گندمی هستن. 3 تا دونه به این سمت منتقل شده، 3 تا دونه به این سمت منتقل شده و الان این قسمت هم هنوز باید بافته. بعد از 6 رج یک بار باید این قسمت رو بزنیم. خب الان اینجا این دوتا رو از رو میبافم. بافت پیچم رو میبافم، تغییری نمیکنه. دوتا دونه حاشیه بغلش رو هم از رو میبافم و جودونه ها رو هم به همون شکل قبلی، یعنی دوتا زیر تبدیل میشه به دوتا رو، دوتا رو میشه زیر، دوتا زیر میشه دوتا رو. به قسمت زیر که برسیم دونه های دونمون تغییر میکنه، هم قسمت وسط همین قسمت کناری. ولی قسمت رو که پشت لباس میرسیم این قسمت تغییری نمیکنه دوستان. دونه ها به همون شکلی که میبینیم میبافیم. الان این قسمت ببینید این جودونه ها، ببینید این دوتا رو هست، رو بافته میشه، این دوتا زیر بافته میشه. دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. خب دوستان رج رو بافتم، دوباره رج زیر هستیم. این 6 تا دونه 8 تا دونه بافت رکنم رو بافتم. این قسمت الان دوباره باید پیچمون رو درست بکنیم. ببینید این قسمت وسط رو ببینید، وقتی که دونه ها به این سمت منتقل شده الان به این شکل در اومده، به این شکل در اومده و الان اینجا ببینید 1 2 3 4 تا گندمی ها فقط مونده. تمام دونه هایی که جودونه بود به این سمت و این سمت منتقل شده. وقتی که 4 تا دونه موند حواستون باشه الان هم اینجا هم باید جابجا بشه دیگه. این دوتا باید بیاد این سمت، این دوتا بیاد این سمت. الان ما این قسمت هستیم دوستان، ببینید الان به این قسمت رسیدیم که باید اینا رو جابجا بکنیم. این دوتا گندمی ها رو ببریم اینور، این دوتا گندمی ها رو ببریم اینور، یه جوری مثل پیچ میمونه. وقتی که این قسمت به این مرحله رسید، یعنی به 4 تا دونه فقط موند، حواستون باشه که اینجا هم پیچتون رو بزنید. اینم یه نشونه اگه رجاتون رو گم کردید. بعد الان اینجا این دوتا حاشیه بغل پیچمون رو میبافیم و این 6 تا دونه رو جابجا میکنیم. من 6 تا رو در میارم، 3 تا دونه رو میندازم توی این میل، 3 تا دونه رو توی این میل میندازم، 2 تا 3 تا و بعد داخل میل میکنم و 6 تا رو از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 2 تا دونه بغلش رو که حاشیه هست از رو هست. خب دومین پیچمون رو زدیم و این رو میذارم این سمت. خب الان این 3 تا دونه ببینید 1 2 3 از رو بافته میشه. اینو کلا به این صورت هستش و رسیدیم به این 4 تا دونه‌ای که گندمی هستش. اینجا هم جابجا میکنیم، 4 تا رو در میاریم، این دوتا میاد این سمت، این دوتا میاد این سمت. اینجا جابجا شد 1 و بعد از زیر میبافیم 2 3 4 3 تای بغلش از رو بافته میشه. الان این قسمت به این شکل در اومد.
و بعد دوباره این قسمت هم پیچش رو باید بزنیم. 2 تا از رو، این 6 تا رو در میارم، این 3 تا رو با این میل میگیرم، این 3 تا هم با این میل گرفته میشه، میندازم روی این میل و بعد از زیر میبافم 6 تا رو. 1 2 3 4 5 6. خب اینم به این شکل در اومد و 2 تا دونه حاشیه بغل پیچمون رو میبافم به جودونه ها. 12 تا جودونه هامون که تغییر میدم، دونه های رو هست، از زیر بافته میشه، زیر و رو میبافم. به همین صورت دونه ها رو تغییر میدم. خب دوستان ببینید الان ما تا این قسمت که جابجا کردیم رو بافتیم. حالا از این قسمت دقت کنید، هی اومده بالا، میبینید دونه های وسط زیاد شده، یعنی جودونه شدن. میبینید یعنی اینکه بعد الان چه کار بکنیم؟ باید دونه دونه از این سمت بیاد داخل. برعکس این قسمت بود دیگه. الان یه دونه از این 3 تا این سمت هست، 3 تا این سمت. رج های زیر یه بار یه دونه میاریم این سمت، یه دونه هم از این سمت میاریم اینجا، 2 تا اضافه میشه. دوباره رج رو بافته میشه، رج زیر دوباره یک دونه میاد داخل، یک دونه از این سمت میاد داخل تا 6 تا کامل بشه اینجا که الان من براتون توضیح میدم. الان رج رو من میبافم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. رج زیر که رسیدیم توضیح میدم. خب الان دوباره رسیدم به قسمت زیر. 8 دونه بافت رکن رو بافتم و خب دوباره اینجا نمیخواد کاری بکنیم. برای قسمت پیش به همون شکل میبافیم. 2 تا از رو، 6 تا از زیر. و 2 تا از رو هم برای حاشیه بغل پیچ. و الان دوباره رسیدیم به این قسمت دوستان. ببینید حالا باید یکی یکی دونه ها رو به قسمت وسط منتقل بکنیم. یکی از این سمت، یکی از این سمت به قسمت وسط منتقل بکنیم و جودونه ببافیم. خب الان اینجا 3 تا دونه هست دیگه. 3 تا دونه این سمت هست، 3 تا دونه هم این سمت هست. خب 2 تا دونه شو که الان لازم نداریم، از همین رو میبافیم. یک دونه باید منتقل بکنیم. خب این 2 تا دونه‌ای که از زیر هستش با یه دونه از این قسمت در میاریم و بعد این یه دونه رو به قسمت وسط منتقل میکنیم. این 2 تا دونه رو که از زیر هستش و برای مدلمون هست میگیریم، داخل میل میکنیم و از زیر میبافیم. پس یه دونش ببخشید، پس یه دونش الان منتقل شد به قسمت زیر و وقتی که اولین دونه رو منتقل کردید از زیر ببافید. خب مثل همین قسمت از زیر هستش، از زیر ببافید. خب الان یه دونه از این سمت وارد کردیم، حالا یه دونه هم باید از این قسمت وارد بکنیم. پس 3 تا دونه رو بر میدارم، 2 تا دونه رو به این شکل میگیرم و این یه دونه رو میندازم قسمت وسط و این یه دونه از زیر بافتم. خب گندمی جودونه است دیگه، باید از رو ببافم اینو. یک دونه از زیر، یک دونه از رو و بعد این 2 تا از زیر بافته میشه. الان اینجا 3 تا دونه بودش، اون موقع 3 تا دونه بود، الان 2 تا هستش که از رو بافته میشه این 2 تا. و بعد تو رج‌های زیر بعدی همینطور به همین روشی که الان اینجا انجام دادیم یکی یکی به داخل وارد میشن اینا. و بعد الان رسیدیم به پیچ که کاری نباید انجام بدیم. 2 تا از رو و 6 تا از زیر رو میبافیم. اینا رو میبافم، 2 تا هم رو و بعد 12 تا دونه مدلم که تغییر میکنه. 2 تا زیر میشه 2 تا رو، 2 تا رو میشه 2 تا زیر.
این رو من میبافم. خب هم از زیر میبافم. قسمت رو دونه ها به همون شکلی که هستن میبینم اونا رو میبافم. خب دوستان قسمت رو بافتم. قسمت زیر هستیم. این قسمت هایی که تغییر نمیکنه رو بافتم و بعد الان رسیدیم به قسمت وسط که باید توضیح بدم. خب الان 2 تا دونه از رو مونده، یکیش رو وارد کردیم، وارد این وسطی کردیم و الان دوباره یه دونه دیگر رو باید انجام بدیم. یه دونه رو از رو من میبافم و یک دونه دیگر رو وارد دونه های وسط میکنم. ببینید این 3 تا رو در میارم، این یه دونه رو وارد قسمت وسط میکنم، این 2 تا دونه رو که دونه های زیر هستش به این صورت میگیرم و از زیر میبافم. خب رج زیر هستیم دوستان، باید جودونه هامون رو تغییر بدیم دیگه. دونه های زیر از رو بافته میشه، رو از زیر بافته میشه. خب ببینید این دونه ای هستش که همین الان وارد این قسمت کردم. وقتی که وارد کردید از زیر ببافید و دونه بعد زیر هستش از رو ببافید، بعد دونه بعد رو هست از زیر ببافید و اینو نبافید چون که باید درسته رو این زیر ببافید و بعد الان دوباره رسیدیم به 2 تا دونه گندمی. یک دونه از این قسمت هم باید وارد قسمت وسط بشه. 3 تا رو در میارم به این صورت، اولین 2 تا رو میگیرم و این دونه رو وارد دونه های وسط میکنم. خب اینجا از زیر بافتم، اینجا میشه از رو. ببینید اینجا میشه از رو و بعد این 2 تا دونه زیر بافته میشه و اینم یه دونه از رو بافته میشه. الان ببینید اینجا داره پهن میشه این وسط دونه ها، یعنی دارن 6 تا دونه بودن الان 4 تا دونه شده. باید این یه دونه و این یه دونه هم تو رج زیر دوباره وارد این قسمت وسط بشه. خب الان فقط یه دونه مونده و بعد این قسمت که پیچ هست این رو میبافم. بعد این قسمت هم که جودونه دوتایی هستش به همون صورت که توضیح دادم میبافم. رج رو دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دوباره میرسم به این قسمت براتون توضیح میدم. خب الان 6مین رج هستیم که باید دوباره اینجا پیچ رو بندازیم. ببینید این قسمت وسط اینجا بهتون گفتم که هر وقت 4 تا دونه بافت گندمی داشتید پیچ رو باید بزنید. توی این قسمت هم وقتی که یک دونه بغلا مونده پیچ رو باید بزنید. اینا رو نشونه قرار بدید که فراموش نکنید. بعد خب الان اینجا پیچم رو میخوام بزنم دوباره مثل همون قبل. 6 تا دونه رو در میارم، این 3 تا رو اینطوری میگیرم، اینجا هم این 3 تا رو میگیرم به این شکل. بعد این 3 تا رو داخل میل میندازم و بعد از زیر میبافم اینا رو. 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا دونه بغلش از رو هست میبافم. خب 3مین پیچمون رو هم زدیم و الان رسیدیم دوباره به این قسمت. این قسمت ببینید فقط یک دونه مونده که باید وارد این قسمت وسط بشه و یک دونه هم از این سمت هستش دیگه. این رو در میاریم، این یک دونه رو وارد دونه های وسط میکنم، این 2 تا رو میگیرم به این صورت. 2 تا دونه های زیر هستش از زیر میبافم و بعد دونه ای که وسط گذاشتیم و گفتم از وقتی که دونه ای میاد وسط میشه از زیر ببافید. از زیر میبافم و اینجا دونه ها جوگندمی هستن، باید دونه ها رو جابجا کنید. وقتی که زیر هست رو ببافید. ببینید رو الان میشه زیر رو، اینجا میشه زیر رو،
اینجا میشه زیر و این یک دونه رو هم باید بیارید داخل. اول اینجا این دوتا رو بگیرید و بعد این یه دونه رو داخل بیارید. خب الان اینجا رو زیر بافتم، دونه ای که وسط اومده میشه رو. پس الان این 6 تا دونه داخل شد و این دوتا دونه هم که از زیر هست میبافم به این صورت و این قسمت رو پیچم رو باید درست بکنم دقیقا مثل همون پیچ. 6 تا دونه رو در میارم، این 3 تا رو داخل میل میکنم، این 3 تا رو داخل این میل میکنم، 2 تا 3 تا و بعد 3 تا رو میندازم داخل این میل به این صورت و از زیر میبافم 1 2 3 4 5 6. 2 تا دونه بغلش که حاشیه‌اش هست میبافم از رو به این صورت در اومد. و بعد جودونه های دوتایی هستش، دونه های زیر از رو بافته میشه، دونه های رو از زیر. خب این قسمت رو هم من میبافم، رج رو دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دوباره برسیم به قسمت زیر. خب دوستان الان ببینید به این قسمت زیر رسیدیم. 6 تا دونه ها وسط هستش، 6 تا دونه جودونه هامون این قسمت وسط هست، یعنی دقیقا ما الان رسیدیم دوباره به این قسمت، یعنی دوباره کارهایی که این قسمت انجام دادیم رو اینجا باید انجام بدیم. الان من یه رجش رو براتون توضیح میدم. دوباره دونه ها باید تک تک بیفته این سمت، یه دونه بیاد این سمت گندمی ها، یه دونه بیاد این سمت گندمی ها، رج رو بافته میشه، دوباره رج زیر، یک دونه میاد این سمت گندمی ها، یک دونه میاد این سمت تا برسه به 3 تا این دونه رو از به این توی این قسمت و 3 تا دونه رو توی این قسمت. الان من این رج رو براتون میبافم. خب 8 تا دونه بافت رکنم رو میبافم، 2 تا 3 تا 4 5 6 7 8. خب بافت پیچم که نیازی نیست، به همون شکل بافته میشه. 2 تا رو، 6 تا از زیر، 2 تا 3 تا 4 5 6 و 2 تا از رو بافته میشه. حالا رسیدیم دوباره به این قسمت که این قسمت دوباره باید چی بشه؟ کوچیک بشه. خب این 2 تا دونه رو من در میارم، این 3 تا دونه رو 2 تا رو میگیرم و یک دونه ای که در آوردم نگاه کنید به این سمت منتقل میشه، به این سمت منتقل میشه. گفتم دونه هایی که اومدن این سمت باید از رو بافته بشن دوستان. این رو از رو میبافم و بعد این 2 تا دونه گندمی بافته میشه و بعد این قسمت دونه های جودونمون هست، رو هست از زیر بافته میشه، زیر هست از رو بافته میشه، رو از زیر، زیر از رو و یک دونه رو میذارم که بندازمش این سمت گندمی ها. این 3 تا رو در میارم، یه دونه رو میندازم این سمت، بعد این 2 تا رو میگیرم و از زیر میبافم. 2 تا، این یه دونه هم که منتقل کردیم این سمت از رو بافته میشه به این شکل. دیگه چیز خاص دیگه این نیستش جز اینکه تکرار هستش دوستان. دوباره همین کارهایی که این قسمت انجام دادیم رو انجام میدیم تا برسیم به اینکه 4 تا دونه بافت ساده، بافت گندمی اینجا داشته باشیم. بعد پیچمون رو میزنیم، بعد دوباره مراحل رو همینطور باید انجام بدید. دیگه چیز دیگه نمیمونه جز اینکه این رو انجام بدید دوستان. باید اینقدر ببافید که من الان این رو سانت میزنم براتون. ببینید ما برای بچه 2 ساله میخوایم ببافیم دیگه.
درست اندازه بگیرم. دقیقاً 24 سانتی متر باید ببافید دوستان. 24 سانتی متر که بافتید، ببینید الان برای من 1 2 3 تا بافت لوزی کامل هست، یه نصف پایین هست، 1 2 3 4 تا بافت لوزی کامل هست، یه نصف این پایین هست، یه نصف هم این بالا درست شده. و بعد من میخوام حلقه آستین رو براتون توضیح بدم، حلقه رو که این سمت میزنن رو براتون توضیح بدم. الان باید 24 سانتی متر ببافیم. خب دوستان، الان میخوایم حلقه آستین رو این قسمت بندازیم. برای حلقه آستین ابتدا ببینید از این 12 تا دونه‌ای که اینجا هستش 9 تا دونه‌ش رو من ثبت میکنم. 2 4 6 7 8 9 و یک علامت گذار این قسمت میزنم اینجا 9 تا. و بعد میام 7 تا دونه سر میندازم. حالا شما به هر روشی که بلد هستید این قسمت سر بندازید. الان 1 2 ببینید دور شستتون رو 2 بار نخ رو بپیچید به این صورت و بعد از این زیر این رو در بیارید. 3 4 5 6 و 7. خب پس این 7 تا دونه رو که سر انداختم، 9 تا دونه هم از این قسمت یه علامت گذار زدم. حالا این قسمت رو به این شکل باید ببافیم. ببینید الان سمت پشت لباس هستیم. این 7 تا دونه رو میام از زیر میبافم. ببین این قسمت میل رو، نوکای میل رو نزدیک هم قرار بدید که این سمت گشاد وای نسته. به این شکل ببافید. 2 3 4 5 6 و 7. این 7 دونه رو از زیر بافتم. این قسمت هم بافت رکن هست دوستان. و بعد ببینید 7 تا که از زیر بافتید، دونه 8 و دونه 9 رو از سمت زیر دوتا یکی بکنید. این گندمی که این سمت هستش حواستون باشه پشت کار باید گندمی بیفته. این قسمت هایی که دوتا یکی میکنیم و بعد برمیگردیم. دونه اول رو نبافته روی میل قرار میدم و بقیه دونه ها رو بافت رکن میبافم. اینا رو بافت رکن میبافم. دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم که حاشیه‌مون درست در بیاد. خب دونه آخر نخ رو به سمت خودم میندازم و دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم و بعد دوباره 7 دونه رو از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7. 7 دونه رو دوباره از زیر بافتم و دونه 8 و دونه 9 رو دوباره از زیر دوتا یکی میکنم. ببینید قسمت پشت لباس این گندمیه باید بیفته و بعد دوباره برمیگردم. دونه اول نبافته وارد میل میشه، بقیه دونه ها از زیر بافته میشن. بقیه دونه ها رو از زیر میبافم.
نخ رو سمت خودم قرار میدم و دونه آخر نبافته وارد میل میشه. خب بعد دوباره اینا رو از زیر 7 دونه رو از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و دونه 8 و دونه 9 دوباره از زیر 2 تا یکی میکنم و بعد برمیگردم. دونه اول نبافته وارد میل میشه و بقیه دونه ها از زیر بافته میشه. باید این کار رو انجام بدیم تا برسیم به این علامت گذاری که این قسمت علامت گذاشتیم. خب این کارا رو باید تکرار بکنیم. دوباره 7 دونه رو من میبافم. 1 2 این دونه اول رو باید محکم ببافید. 2 سفت ببافید. 3 4 5 6 7 و دونه 8 و 9 رو از زیر 2 تا یکی میکنم و بعد دوباره برمیگردم. دونه اول نبافته، دونه های بعد از زیر میبافم. دونه آخر نبافته وارد میل میشه. ببینید دوستان این کار رو باید تکرار بکنیم تا برسیم به این علامت گذار. خب دوستان الان اون کارا رو انجام دادم و رسیدم به این قسمت که یک دونه فقط کنار علامت گذار مونده با یک دونه این که به صورت گندمی هستش. دونه 7 و 8 و 9 رو دوباره با هم دیگه کور میکنم. ببینید 7 دونه رو از زیر بافتم، دونه 8 و 9 رو با هم کور کردم و رسیدم به علامت گذار. دیگه این کار رو انجام نمیدم و رجم رو ادامه میدم. رج رو پشت هستیم، رج پشت لباس هستیم، به همون صورت ادامه میدم. اینجا زیر هست، از زیر میبافم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. من این رج رو میبافم، رج زیر رو هم میبافم تا برسم به این قسمت. خب من رج رو بافتم، بعد رج زیر رو هم بافتم، رسیدم به این قسمت. دوستان ببینید این قسمت بافتمون بافت چیز بود، جودونه بود دیگه، درسته؟ الان اینجا هم باید جودونم رو ادامه بدم. یعنی اینکه الان ببینید اینجا رو 2 تا زیر هست، رو میشه، این رو تبدیل به زیر میشه، یعنی بافتمون رو همونطوری ادامه میدیم و این قسمت اینجا زیر میشه و این 7 دونه‌ای که سر انداخته بودیم رو رکن میبافم. 1 2 3 4 5 6 و دونه آخر نبافته وارد میل میشه. بعد دوباره به رج پشت لباسمون که رسیدیم، ببینید الان به این صورت در اومده. اینجا قسمت پشت هستش و این قسمت روی لباس هستش که این قسمت به این صورت در اومده. ببینید باید اینطوری در بیاد و بعد دوباره اینجا باز هم باید کم بکنیم به این صورت. این رو 7 دونه رو میبافم، 2 تا 3 تا 4 5 6 7 این دونه رو باید از سمت اون قسمت باید زیر میبافتم که این قسمت گندمیه درست در بیاد. ببینید پس این دونه رو باید طوری ببافیم که این قسمت درست در نمیاد. پس این دونه رو باید طوری ببافیم که این قسمت همینطوری گندمی بالا بره. خب الان رسیدیم به اینجا. دونه
هشتم و دونه نهم رو با هم دیگه از زیر کور میکنم به این صورت و بعد دوباره بافتم رو ادامه میدم. بافت رو هست، دونه ها رو به همون صورتی که میبینم میبافم. این رج رو من میبافم، رج زیر رو هم میبافم تا دوباره برسم به این قسمت. دوستان این دونه‌ای که من به شما گفتم اشتباه بافته بودم، گفتم که باید از زیر میبافتم که از زیر بافته بودم اشتباه شده بود دیگه، باید از رو میبافتم. گفتم این رو اصلاح بکنم براتون که این گندمیه باید به همین صورت ادامه پیدا میکرد. و بعد الان آخرین بار یک بار دیگه باید کور بکنیم که دونه هامون روی میل میشه 47 دونه. این یه بارم من کور میکنم به این صورت. این 8 رو میبافم، این 7 رو 1 2 3 4 5 6 7. این 7 رو از زیر میبافم و دونه 8 و 9 رو برای آخرین بار از زیر کور میکنم به این شکل. و دیگه به همین مقدار به رسید دیگه کافی هستش و دیگه کور کردن نداریم. بافتامون رو ادامه میدیم به این صورت. ببینید الان رج پشت لباس هستیم دیگه، این از رو بافته میشه و دیگه بقیه دونه ها به همون شکلی که میبینیم بافته میشه. رج زیر مدل رو به همون ترتیب تکرار میکنیم، ادامه میدیم تا برسیم به قسمت یقه. دیگه کم کردن نداریم تا برسیم به قسمت یقه که من براتون یقه رو توضیح میدم. دوستان عزیز الان این قسمت رو من انقدر بافتم که سانت میزنم براتون. ببینید از این قسمت تا پایین تقریبا 34 سانتی متر شده و الان میخوام که یقه رو اینجا ببافم. برای بافتن یقه ببینید باید کور بکنیم این قسمت رو، چون که اینجا پیچ هستش باید به این صورت کور بکنیم. اول 7 دونه رو من 2 تا یکی میکنم به روش ساده. الان 1 2 3 4 5 6 7. 7 رو که کور کردم میام دونه 8 و 9 رو ابتدا با هم کور میکنم به این صورت و بعد این دونه رو از زیر دونه قبلی میکشم بیرون و 2 تا دونه رو به شکل ساده کور میکنم. این یکی، این هم 2 تا. بعد رجم رو مدلم رو ادامه میدم، رج بعد رو هم ادامه میدم. رسیدم اینجا دوباره میگم که چه کار باید بکنید. خب دوستان دوباره رسیدیم به قسمت یقه. یه دونه 2 تا یکی میکنیم به این صورت و بعد این 2 تا رو با هم 2 تا یکی میکنیم و این دونه رو از زیر دونه قبل در میاریم و بعد یه 2 تا یکی ساده به این صورت انجام میدیم و بعد دوباره رج رو میبافم، برمیگردم اینجا دوباره توضیح میدم. خب دوباره رسیدیم به قسمتی که باید کور بکنیم. ببینید توی این رج دونه اول رو در میاریم، دونه دوم و سوم رو با هم 2 تا یکی میکنیم به این صورت و این دونه رو از زیر دونه قبل میکشیم بیرون. بعد دوباره یه 2 تا یکی دیگه میکنیم، بعد دوباره این دونه رو از زیر دونه قبلی میکشیم بیرون و بعد یه دونه به این شکل 2 تا یکی میکنیم و بعد رجمون رو ادامه میدیم. الان این وسط این قسمت هست برای من، اینجا رو زیر میبافم، اینجا رو میبافم، زیر میبافم. این رج رو ادامه میدم، رج بعد دوباره کور کردن داریم.
خب حالا این قسمت توی این رج که رسیدیم دوباره به این صورت کم میکنیم دوستان. همینطوری ساده یه دوتا یکی میکنیم، دوتا دونه کم میکنیم و یه دونه دیگه دوتا یکی میکنیم. این رج رو میبافم. رج بعد شونه ها رو هم برای شونه هم باید دونه کم بکنیم. خب دوستان برای این قسمت الان رسیدیم به قسمتی که برای سرشونه هست و رج روی پشت لباس هست. یعنی 7 دونه اینجا کور میکنیم. میخوایم که سرشونهمون صاف وای نسته، یعنی یه کمی مثلا اوریب داشته باشه. به این صورت عمل میکنیم. 7 دونه رو کم میکنیم. این 1 2 دونه ها رو من اینوری میکنم که بهتر بتونم کم کنم. 3 4 5 6 و 7. خب این 7 رو کم کردم. بافت رو هست. دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. خب این قسمت رو بافتم و بعد الان رسیدیم به قسمت یقه. برای این قسمت 2 دونه کم میکنم اینجا. 1 دونه 2 دونه کم میکنم و بافتم رو ادامه میدم. ببینید مدل رو تا اونجایی که میتونید ادامه بدید دوستان. ببینید به این صورت هست. مثلا الان یه دونه رو باید این طرف بندازم تا اونجایی که میشه تا آخر. مدل رو دیگه نصفه شده مدل ها. تا اونجایی که میشه باید مدل رو ادامه بدیم. خب 2 رو از زیر میبافم. رو اینا از زیر. خب این هم که رو این زیر میشه. اینم رو. بعد الان دوباره برای سرشونه 7 دیگه کور میکنم. خب 1 2 3 4 5 6 و 7. این میشد از رو هم کور بکنیم. 7 دونه کور میکنم و بافتم رو ادامه میدم. رج پشت هستیم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم و برای یقه 1 دونه اینجا کور میکنم. 2 4 5 6 7 8. 1 دونه برای یقه هم کور میکنم و کلا 8 دونه میمونه. 1 2 3 4 5. حالا این 5 اینا رو میتونیم جابجا بکنیم به این صورت. 6 7 8 و این 8 رو هم دیگه با هم دیگه کور میکنیم و بافت ما تموم میشه دوستان.
از رو پر میکنم. بعد اینو باید بچینیم. نخو ببینید دوستان، الان یقه ما به این شکل در اومد و بعد این قسمت هم به این شکل در اومده. ببینید سرشونه یه کمی اریب دار شده. این روشی که کور کردم. الان اندازه میگیرم، کل قدش رو بهتون میگم. از سرشونه تا قسمت پایین 38.5 شده دوستان. 38.5 شده که حالا بعدن که دوخته بشه اونجا دقیق تر اندازه ها رو بهتون میگم. خب الان این قسمت رو ما تموم کردیم. باید تکه دیگه که جا دکمه میخوره اون قسمت رو براتون توضیح بدم دوستان، که اون قسمت دقیقا مثل همین هستش، ولی چون قرینه هست من یکم براتون توضیح میدم. دوستان این قسمت که تموم شد خودتون میتونید از روی این قسمت مثلا تعداد دکمه هایی که میخواید داشته باشید رو تعیین بکنید. من از این قسمت پایین که شمردم، ببینید رکن هامو 1 2 3 4 5 6 7 8 بین 8 و 9 میخوام یه دکمه داشته باشم و فاصله اینها رو هم 13 تا با رکن در نظر گرفتم که من 1 2 3 4 5 تا دکمه میخوام این ژیلم داشته باشه. به این صورت انجام دادم و الان میخوایم این تکه دیگه که جا دکمه میخوره رو بزنیم. دوستان ببینید چون که قرینه هستش 50 تا دونه که خب سر انداختم، دقیقاً به اندازه همین قسمت 50 تا دونه سر انداختم و الان این 8 تا دونه بافت رکن که اینجا هست من میخوام این قسمت که نخ آویزون هستش 8 تا بافت رکن اینجا بیفته و بعد آخر بهتون میگم که این نخ رو مثلا چه کار باید بکنیم که برای دوخت تو این سمت استفاده بکنیم. خب پس 8 تا دونه اول بافت رکنمون هستش که میبافم از زیر. 1 2 3 4 5 6 7 8. الان این سمت چپ لباسمون هستش دوستان. خب این 8 بافت رکن هست، این قسمت هستش و بعد با 2 تا از زیر شروع میکنیم. اینجا پشت لباس هست دوستان. با 2 تا زیر 2 تا رو شروع میکنیم میبافیم. کلا اولش رو باید اینطوری شروع بکنیم و بعد 13 رج رو میبافیم. رکن ها رکن و بافتای کشبافمون رو هم کشباف میبافیم. فقط اینجا مثل همین قسمت دونه آخر نبافته وارد میل میشه. رج که شروع کردیم دونه رو میبافیم، هیچ فرقی نداره. پس این قسمت رو به این صورت شروع میکنیم و 13 رج رو میبافیم و بعد مدل رو هم بهتون میگم که چجوری باید قرینش رو در بیارید. دوستان برای این قسمت تکه سمت چپ که میخوایم جا دکمه بزنیم، چون قرینه اون سمت هست همونطوری که براتون توضیح دادم، خب 50 تا دونه که سر انداختم با 8 تا دونه از زیر بافت رکن شروع کردم، بعد 2 تا از زیر 2 تا از رو 2 تا از زیر 2 تا از رو بافتم و 13 رج این بافتم رو انجام دادم. الان اینجا قسمت روی لباس هستش. ببینید حتما باید این قسمت که 8 تا بافت رکن هست بغلش این 2 تا بافت رو قرار بگیره که برای اینکه اینجا لباسمون زیباتر بشه این کار رو انجام میدیم. و الان باید مدلمون رو بندازیم. مدلمون رو از این سمت شروع میکنیم. خب
به این صورت شروع میکنیم به بافتن. این قسمت 12 تا دونه جودونه دوتایی بودش، درسته؟ از همینجا شروع میکنیم جودونمون رو. اینجا الان بافت رو هستش، دوتا از رو هست، میشه دوتا از زیر، دوتا اینجا دوتا زیر، دوتا رو میبافیم، دوتا زیر بافته میشه، دوتا زیر هست، دوتا رو بافته میشه، یعنی برعکسشون میکنیم بافت هامون رو و 12 تا دونه به این شکل میبافیم. الان چند تا شده؟ 2 4 6 8 9 10 11 12. خب این 12 تا دونه جودونه دوتاییمون هست. کنارش 10 تا دونه داشتیم برای بافت پیچمون که 2 تا دونه برای حاشیه کنار بافت پیچ بود، این 2 تا دونه، و 6 تا برای خود پیچ بود، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا که از زیر بافتم. دوباره 2 تا دونه هم بود برای قسمت بغلش، حاشیه بغل پیچمون. خب قسمت پیچ رو زدیم و الان میخوایم قسمت لوزی این قسمت رو بزنیم که 2 تا از زیر هست برای مدلش و 6 تا دونه جودونه تکی هستش که اینجا با رو شروع میکنیم. یک دونه رو، یک دونه زیر، یک دونه رو، یک دونه زیر، یک دونه رو و یک دونه زیر. 6 تا دونه هست. ببینید 2 تا از زیر، بعد این 6 تا دونه جودونه تکی، 2 4 6 و این هم برای مدلمونه، 2 تا از زیر. و دوباره میرسیم به 10 تا دونه بافت پیچمون که بغلش 2 تا دونه از رو هست برای حاشیه و 6 تا دونه از زیر برای خود پیچ، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا و 2 تا دونه هم از رو به این صورت. و بعد دوباره 8 تا دونه بافت حاشیه‌مون هستش که میخوام اولین جا دکمه رو این قسمت بزنم دوستان. ببینید 2 تا دونه رو از زیر میبافم و بعد 2 تا یکی میکنم، 2 تا یکی میکنم، یک ژوته میزنم و 4 تا دونه رو از زیر میبافم. اولین جا دکمه‌مون رو زدیم و دونه آخر نبافته وارد میل میشه. این اولین جا دکمه‌مون که جا دکمه ها رو به این صورت میزنیم و دیگه بقیه بافت دوستان دقیقا مثل همون تکه‌ای هستش که براتون توضیح دادم. الان مثلا رج بعد این 8 دونه بافت رکن که بافته میشه، بعد دونه هایی که زیر میبینیم زیر میبافیم، دونه های رو میبافیم و دیگه بقیهش مثل همونی هستش که توضیح دادم دوستان. دوستان عزیز این تکه رو هم همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید جا دکمه ها رو زدم و هر 13 تا بافت رکن که تموم شد جا دکمه بعدی رو زدم. 1 2 3 4 5 تا جا دکمه زدم براش و این رو هم دقیقاً مثل همین بافتم و الان تکه پشت رو با هم دیگه شروع میکنیم به بافت. اما قبل از اینکه تکه پشت رو شروع بکنیم ببینید دوستان این قسمت پشت لباس هستش. این گندمی که اینجا تشکیل شده باید حواستون باشه قسمت پشت بیفته، یعنی این قسمت رو طوری باید کور بکنید خب که گندمیتون به این قسمت بیفته، یعنی جلوی لباس نباشه، روی لباس نباشه. این قسمت هم همینطور هستش، گندمی این سمته و الان پشت لباس رو براتون توضیح میدم. دوستان برای قسمت پشت من 70 تا دونه سر انداختم. ببینید قسمت پشت رو کمتر سر انداختم چون قسمت جلو چند تا مدل زدم که باعث میشه که جمع وایسه اونجا بیشتر هست دونه ها، به این علت هستش. بعد قسمت پشت رو 70 تا دونه که سر انداختم ببینید 13 رج جلو رو من کشباف بافته بودم دیگه، 13 رج کشباف بافتم با 2 تا زیر 2 تا رو شروع کردم. بعد از اینکه 13 رج کشبافم تموم شد من از مدل جودونه دوتایی این قسمت رو استفاده کردم که شما اگر دوست دارید که مثلا دوست ندارید که لباستون انقدر شلوغ باشه و مدل داشته باشه میتونید از این قسمت به بعد رو ساده ببافید، یعنی یک رج از زیر یک رج از رو ببافید پشت لباس رو، ولی من خواستم که کل لباس زمینش این مدل باشه.
بعد برای این مدل هم دقیقا مثل قسمت جلو که براتون توضیح دادم دوستان، ببینید اینجا اولین رج رو به این صورت شروع کردم که اینجا 2 تا زیر بود، 2 تا رو بافتم، 2 تا روها رو 2 تا زیر بافتم، 2 تا زیر 2 تا رو، اینا رو برعکس کردم. این رج اول. بعد رج دوم که رسیدم میشه رج پشت کار. شما برای اینکه بتونید آسونتر پیدا بکنید، مثلا ببافید، یک دونه گیره برای پشت کار بزنید که هر وقت این گیره رو دیدید بدونید که پشت کارتون رو، دونه ها رو به همون شکلی که هست ببافید. دیگه نمیخواد نگاه بکنید به دونه ها که الان مثلا باید این رو تغییر بدم یا اینکه همونطوری ببافم. این گیره رو که دیدید دونه ها رو به همون شکلی که هست ببافید. قسمت پشت رو من دقیقاً به همون اندازه‌ای که تکه های جلو رو بافتم و رسیدم به حلقه آستین بافتم و دقیقاً حلقه آستین ها رو باید مثل همون قسمت انجام بدید. ببینید دوستان، 9 تا دونه رو من سوا کردم و یه علامت گذار گذاشتم. خب این قسمت هم باید حلقه آستین بزنیم دیگه. 9 تا هم از اینجا سوا کردم و یک علامت گذار گذاشتم. خب بعد الان پشت لباس هستیم، میخوایم این قسمت رو حلقش رو بزنیم دقیقا مثل همون قسمت ها هستش. خب اول از همه باید 7 دونه سر بندازیم به همون صورتی که اونجا سر انداختیم. این قسمت هم انجام میدیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. خب 7 دونه که سر انداختم، این 7 دونه رو میام از زیر میبافم. این قسمت بافت رکن هستش. این قسمت رو نوک میل رو به همدیگه نزدیک بکنید. خب به این صورت که دونه هاتون گشاد وای نسته. اولین دونه رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. خب این 7 دونه رو از زیر بافتم. دونه 8 و 9 رو ببینید اینجا از رو کور میکنم، ببخشید از زیر کور میکنم. دونه 8 و 9 رو از زیر کور میکنم که گندمی که تشکیل میشه ببینید پشت لباس قرار بگیره. این علامتی که زدم اینجا پشت لباس بود دیگه، بهتون گفتم نشونه بذارید. اینجا پشت لباس هست. این پس از زیر کور میکنیم و بعد برمیگردیم. دونه اول رو نبافته در میارم، بعد دوباره 7 دونه رو به صورت بافت رکن میبافم. دونه آخر نبافته وارد میل میشه که برای حاشیه‌اش میبافم به این صورت. خب دونه آخر نبافته وارد میل میشه و بعد دوباره برمیگردم. دونه اول دونه این دونه رو که نبافته بودم رو میبافم. کلا 7 دونه رو از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا. دوباره دونه 8 و 9 رو از زیر کور میکنم. ببینید اینجا گندمی تشکیل شده و پشت لباس هم هست. خب دوباره برمیگردم. این کار رو ادامه میدم تا برسم به این علامت گذار و دونه ها تموم بشه. دونه اول رو در آوردم
و بقیه دونه ها که 7 تا هستش از زیر میبافم. دونه آخر نبافته وارد میل میشه. دوباره برمیگردم، هفت دونه رو میبافم، دونه هشتم و نهم از زیر کور میشه. دوباره برمیگردم، دونه اول نبافته و این دونه ها از زیر بافته میشه. رکن هستش دوستان. دونه آخر نبافته. خب این رو باید تکرار بکنیم. دوباره میرسم به اینجا، دونه هشتم و نهم از زیر کور میشه. همینطور این رو تکرار میکنیم تا برسیم به دونه آخر. بعد دوباره بافت رو ادامه میدیم. اون سمت رو براتون توضیح میدم. الان من این قسمت رو همونطوری که براتون توضیح دادم تا گیره که رسیدم بافتم، رجهای رفت و برگشت رو انجام دادم، به این شکل در اومد و بعد رجم رو ادامه دادم، رسیدم به این قسمت. این قسمت هم 7 دونه اضافه کردم و الان میبافمش. خب این 7 دونه بافت رکن هستش، از زیر میبافم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش و 7. خب الان دونه هشتم و نهم رو باید کور بکنیم دوستان. الان توی این قسمت این روی لباس هستش، ببینید این نمای روی لباس هست و این قسمت پشت لباس بود دیگه که علامت زدم. خب اون گندمی گفتیم باید پشت لباس قرار بگیره، رج زیر یعنی. خب من میام این رو از رو، این سری اینا رو از رو باید کور بکنم. دوتا یکی هشتم و نهم رو از رو کور کردم که گندمیم اون سمت بیفته و بعد برمیگردم دونه اول رو در میارم، 7 دونه بافت رکن رو میبافم. 1، 2، 3، 4، 5، 6 و دونه آخر نبافته وارد میل میشه به این صورت. بعد دوباره برمیگردیم، 7 دونه اول رو دوباره رکن میبافم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 و دونه هشتم و نهم از رو کور میشه. دوباره نخ رو اون سمت میزنم و برمیگردم. ببینید گندمی الان پشت کار هستش، گندمی که اینجا به وجود اومده. خب بعد این دونه رو در میارم، دوباره رکن هامو رکن میبافم. دونه آخر نبافته دوباره این 7 رکن رو میبافم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 رو میبافم. دونه هشتم و نهم از رو
کور میشه. پس این قسمت باید از رو کور بکنید، این سمت رو از زیر. دقیقاً تکه های جلو هم به همین صورت هستش. یه تیکش وقتی میخوایم کور بکنیم از رو کور میکنیم، یه تیکه رو از زیر کور میکنیم که این گندمی پشت قرار بگیره. الان من این کار رفت و برگشت رو انجام میدم تا برسم به این قسمت و دیگه دوباره باید 2 تا دونه دیگه کم بشه که این سری رچ ها رو کامل میبافیم، کم میکنیم. الان من این 7 تا رکنم رو بافتم، 2 4 5 6 7 و یک دونه اینجا این قسمت باقی مونده که الان دونه 8م، ببینید دونه 8م و 9م رو باید از رو کم بکنم. یعنی آخرین دونه رو هم من کم کردم و دیگه از این به بعد بافت رفت و برگشت رو به این صورت انجام نمیدیم. الان من این رج رو کامل میبافم. الان رج رو هست، نمای روی لباس هست. اینجا رو باید دونه ها رو تغییر بدم، رو میشه زیر، زیر میشه رو. این رج رو من کامل میبافم دوستان که برسم به این قسمت. بعد دوباره اینجا هم کم کردن داریم. خب الان من اون رج رو بافتم، رسیدم به این رج که باید دوباره کور بکنیم. کلا 2 تا دونه دیگه باید کور بکنیم، این سمت 2 تا اون سمت. الان 7 تا بافت رکن رو میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و دونه 8م و 9م رو با هم دیگه کور میکنم. باید از زیر کور بکنیم دیگه دوستان. اینجا دیگه مشخص شده. ببینید این گندمی و این گندمی تا آخر ادامه پیدا میکنه. بعد و رجم رو ادامه میدم. رج پشت لباس هست. رج ها رو، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. 2 تا از زیر هست میبافم، 2 تا از رو میبافم، 2 تا زیرا رو زیر میبافم و این رو ادامه میدم دوباره تا برسم به اون رج. خب این رج رو ادامه دادم، بافتم و یک دونه از اون سمت کور کردم. الان باید یک دونه هم از این سمت کور بکنم. 7 تا دونه رکنم رو میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و دونه 8م و 9م رو توی این قسمت باید از زیر کور بکنم. ببینید به این صورت. ببخشید باید از رو کور بکنم، خودم هم اشتباه میکنم به خاطر اینکه گندمیمون اون سمت هستش. این رو از رو کور میکنیم دوستان. ببینید پشت کار باید به این شکل در بیاد، به این صورت. و بعد بافتم رو ادامه میدم. دونه های رو این قسمت تغییر میکنه، زیر بافته میشه، دونه های زیر رو بافته میشه. خب این رج رو میبافم، دوباره رج بعدم یه دونه دیگه باید. خب الان این رج رو هم بافتم، فقط دیگه الان یه دونه مونده کور بکنیم. یک دونه از این سمت و یک دونه هم از این سمت کور میکنیم و دیگه کور کردن نداریم. بافتمون رو ادامه میدیم تا به قسمت بالا برسیم که دونه های سرشونه و یقه رو جدا بکنیم. الان این قسمت رو هم من توضیح میدم، دقیقا مثل همون قسمت هستش دوستان. دوباره 7 تا دونه رو میبافیم، 2 تا 3 تا 4 5 6 7. دوباره دونه 8م و 9م رو این توی این قسمت باید از زیر کور بکنیم. خب این کور کردن این سمت تموم شد. بافتم رو ادامه میدم. اون قسمت هم یک دونه دیگه باید کور بشه. آخرین دونه رو هم کور میکنیم. 7 تا دونه رو میبافم و دونه 8م و 9م رو جهتش رو تغییر بدم. دونه های 8م و 9م رو توی این قسمت از رو کور میکنیم. خب الان دوستان ببینید کلا 70 تا دونه سر انداخته بودیم. این قسمت که دونه کم کردیم الان 64 تا دیگه میل باید دونه داشته باشیم که 64 تا هستش. بعد دیگه کم کردنمون تموم شد و رجمون رو ادامه میدیم. رج مدلمون رو به همون صورتی که توضیح دادم میبافیم تا برسیم به قسمت بالا. بعد من بهتون میگم که چقدر باید ببافیم و دونه های سرشونه و اینا رو باید جدا بکنیم.
دوستان قسمت پشت رو من اینقدر بافتم. الان دقیقاً قسمت پشت اندازه همین قسمتی هستش که اینجا بافتم و الان میخوایم که این قسمت رو، یعنی برای سرشونه که به شکل اوریب هست، این قسمت رو درست بکنیم و برای یقه هم میخوام یه کمی گودی داشته باشه، خیلی کم، و از همینجا شروع میکنیم. الان رج پشت کار هستیم. من به این صورت تقسیم بندی کردم که ببینید 64 تا دونه داشتیم، 23 تا برای این قسمت در نظر گرفتم، 23 تا دونه برای این قسمت و 18 تا دونه برای قسمت وسط قرار دادم. و بعد الان این بافتم رو از اینجا شروع میکنم، میرسم به اینجا و اینجا رو باید 18 تا دونه رو کور بکنم. من الان این قسمت رو میبافم تا به این قسمت برسم. 23 تا دونه رو بافتم، این علامت گذار رو بر می دارم و الان تا این قسمت رو باید کور بکنم، یعنی این 18 تا دونه رو. بعد اینجا سمت رو هست، پشت لباس هست، از همین رو من این رو کم می کنم. همین به شکل ساده به همین صورت دوتا یکی می کنیم دوستان. این 18 تا رو کم می کنم. تا به علامت گذار برسیم. خب به علامت گذار که رسیدیم، علامت گذار رو بر می دارم چون که باید 18 تا دونه کم بکنم دیگه، اینم باید کم بشه، یه دونه رو به این صورت کم می کنم. خب الان این وسط 18 تا دونه دوستان کم شد. خب بعد الان این رج رو من می بافم، بعد این قسمت باید برای سرشونه که به صورت اوری بود، این قسمت هم کور کردن داریم. خب این قسمت رو بافتم، رسیدم به این قسمت دیگه، اینجا باید 7 تا دونه کور بکنیم. الان 7 تا دونه رو من کور میکنم از سمت زیر. 1 2 3 4 5 6 و 7. خب این 7 تا رو که کور کردم، بافتم رو ادامه میدم. خب الان قسمت اینجا باید رو زیر ببافیم، زیرا رو. خب این بافت رو من ادامه میدم. خب ببینید دوستان، به اینجا که رسیدیم به سمت یقه، باید یک دونه کور بکنیم. تو همین رج که هنوز تموم نشده، این دوتا رو به این صورت دوتا یکی میکنیم. ببینید به این صورت دوتا یکی میکنیم و بعد برمیگردم به این قسمت، دوباره کور کردن داریم. خب دوباره رسیدیم به این قسمت، این قسمت دوباره باید 7 تا دونه کم بکنیم. 1 2
4 5 6 و 7. 7 تا دونه کم میکنیم، بافتمون رو ادامه میدیم. اینجا 2 تا زیر از رو میبافم، اینا رو از زیر باید ببافم، این از رو، دونه آخر رو هم دوباره اینجا که رسیدیم دوستان سمت یقه یک دونه دیگه به همین شکل کم میکنیم، به همین شکل کم میکنیم و بعد بقیه دونه ها دیگه کم میکنیم و بافت این قسمت تموم میشه. از سمت رو این قسمت رو کم میکنیم. اینجا نخ رو بیشتر بذارید که برای دوخت و اینا ازش استفاده بکنیم. خب الان این قسمت ببینید به این شکل در اومد. بعد این قسمت رو هم از همینجا یک نخ اضافه میکنیم و دقیقاً کارهایی که این قسمت انجام دادیم این قسمت انجام میدیم و قسمت پشت لباس تموم میشه. دوستان برای کلاه به این صورت هستش که 106 تا دونه سر انداختم و کشباف 2 در 2 بافتم و شما میتونید این قسمت رو به صورت بافت رکن هم ببافید. 8 رج بافت کشبافم رو که بافتم، بعد مدل جادونه دوتاییم رو اینجا شروع کردم که ببینید اینجا با 2 تا از زیر 2 تا از رو شروع شده و اولین رج رو این 2 تا زیر رو 2 تا رو بافتم، 2 تا رو 2 تا زیر و تا انتها ادامه دادم و رج پشت که رسیدم ببینید یک علامت زدم و رج پشت دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. بعد دوباره رج زیر که برسیم دوباره دونه ها رو باید تغییر بدیم. این مدل دقیقا مثل همون مدلی هستش که برای تکه های جلو و قسمت پشت استفاده کردیم. بعد از اینکه الان براتون اندازه گیری میکنم که چقدر بافتم. ببینید از این قسمت تا کشباف 16 سانتی متر که ببافید کافی هستش و بعد به این صورت این 106 تا دونه رو تقسیم کردم، 38 تا این سمت قرار دادم، 38 تا دونه این سمت و برای قسمت وسط 30 تا دونه در نظر گرفتم که الان ببینید به این صورت باید ببافیم. الان از این قسمت من مدلم رو شروع می کنم به بافتن تا برسم به گیره دومی که کم کردن ها رو براتون توضیح بدم. الان من این قسمت رو می بافم. خب دونه اول رو در میارم. بعد الان ببینید اینجا قسمت روی لباس هست، روی کلاه هستش، باید دونه ها تغییر بکنن، یعنی دونه های زیر رو می بافم و دونه های رو زیر می بافم. این قسمت رو من می بافم تا برسم به گیره دوم، به جدا کننده دومی. دوستان الان ببینید من 29 تا دونه رو بافتم، یک دونه اینجا گذاشتم. این دونه رو اول در میارم که این جدا کننده رو خارج بکنم. ببینید این دونه سیومین دونه با یک دونه از دونه هایی که این سمت هستش رو از سمت رو کور میکنم. دوستان ببینید اینجا روی کلاه هستش، نمای روی کلاه هستش، از رو کور میکنم که اون گندمی پشت بیافته، دقیقا مثل همون کاری که برای حلقه آستین انجام میدادیم. خب الان ببینید این دونه های 30 تا دونه‌مون دونه ها ثابت هستش، حواستون باشه این 30 تا کم نمیشه، یعنی من یک دونه از این که گرفتم با یه دونه از این کور کردم، این دونه این سمت قرار میگیره و بعد رچ های رفت و برگشت رو انجام میدیم. این 30 تا دونه ثابت هستش و دیگه به این جدا کننده ها هم نیازی نداریم چون که اینجا خودش فاصله میندازه، مشخص میشه و بعد برمیگردیم وقتی که کور کردیم اون سمت هم باید همین کار رو انجام بدیم، یعنی هر کاری که این طرف انجام میدیم اون سمت هم انجام میدیم.
دونه اول رو در میارم و بعد الان رج پشت کار هستیم دوستان. دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. اینجا دونه زیر هست، از زیر میبافم. دونه های روم رو از رو به این صورت تا برسیم به جدا کننده اون سمت که اون سمت هم باید کور بکنیم. یک دونه از سمت چپ و راست دونه کم میشه. خب رسیدم به یک دونه مونده به آخر. این رو گیره رو خارج میکنم. خب ببینید الان این گیره رو که زدم رج پشت کار رو نشون میده. خب اینجا من باید از زیر کور بکنم. ببینید این دوتا یکی رو باید از زیر انجام بدم که گندمیم گفتم باید پشت کار بمونه که نمای روی کلاهمون خراب نشه. خب بعد دوباره برمیگردم الان دونه ها رو باید این سمت تغییر بدم. زیر میشه رو، روا میشه زیر. این رج رو من میبافم تا برسم به اون سمت. دوباره همین کار رو باید انجام بدیم، کور بکنیم. یه چند رجی باید این کار رو انجام بدیم دوستان. دونه های سمت چپ و سمت راستمون کم بشه. خب این از رو هست، دوتا روه، از دوتا زیر میبافم به همین صورت. خب ببینید دیگه این علامت گذار رو نزدم. اینجا خودش یه فاصله میفته، مشخص هستش. دوباره خب این سمت از رو بعد کور بکنیم، گندمی اون سمت پشت بیفته. درسته؟ خب دوباره دوتا یکی میکنم. ببینید 30 تا دونه من 30 تا هستش، هیچ تغییری نمیکنه. یک دونه از این سمت کور میشه و دونه این سمت میفته و دوباره برمیگردیم. یه بار دیگه من انجام میدم، بعد دیگه تکرار هستش. دونه اول رو در میارم و الان رج پشت کار هستیم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. این رو هست، از رو میبافم. دوتا از زیر هست، از زیر میبافم و تا انتها. رسیدیم به اون فضای خالی، مشخص هستش و باید دونه کم بکنیم. خب الان این از زیر، این هم از زیر هستش. خب الان ببینید این دونه سیومی هست با این با هم دیگه از زیر به این صورت کور میشه. این گندمی هم که اینجا افتاده. دوباره دوستان باید همین کار رو تکرار بکنیم. از این سمت دوباره برمیگردم، این قسمت رو میبافم، دوباره یه دوتا یکی این قسمت انجام میدم، دوباره برمیگردم، دوتا یکی این قسمت انجام میدم. این کار رو انجام میدم تا دونه هام کم بشه و من میبافم ببینم که چند تا دونه باید کم بکنم، بهتون میگم. بعد فقط اینکه مدل رو باید رعایت بکنیم که مثلا اشتباه نبافیم. بعد من الان اینو میبافم به همین صورت. خب دوستان ببینید من کور کردن رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم انجام دادم و الان این قسمت کلاه به این شکل در اومده و این قسمت پشت کلاه هستش. ببینید یک گندمی به این صورت این قسمت هستش و یک گندمی هم به این صورت این قسمت هست و پشت کلاه هستش این.
بعد الان همینقدر که شده دیگه این کور کردن کافی هستش و باید به صورت دیگه کور بکنیم. الان این قسمت ببینید 2 4 6 8 10 12 14 16 تا دونه این قسمت الان مونده و 16 تا دونه هم این قسمت. الان آخرین بار من این قسمت دونه کور کردم و 16 تا هم این قسمت مونده و 30 تا دونه وسط ثابت هستش. حالا از این به بعد باید طوری کور بکنیم که یک دونه هم از این سمت کور بشه، از سمت وسط از این سمتش، و یک دونه هم از این سمتش کور بشه و یک دونه هم از سمت چپ و راست این طرف. یعنی دیگه اینجا 30 تا دونه ثابت نیستش. الان من این رج رو میبافم، به اون قسمت که برسم کور کردنم رو انجام میدم. دوباره مثل همون قسمت هستش. ببینید اینجا مدلم رو میبافم، اینجا قسمتی هستش که باید دونه ها تغییر بکنه. 2 تا زیر رو 2 تا رو میبافم، 2 تا روها رو 2 تا زیر. اینجا رو من میبافم تا برسم به اون قسمت. خب دوستان الان رسیدم به این قسمت. از این به بعد 2 تا مونده توی این قسمت تموم بشه، قسمت وسط، با یک دونه از دونه های این سمت رو ببینید ستایی باید با هم کور بکنیم و دقیقا نگاه کنید اون سمت. الان اینجا باید از رو کور بکنیم دیگه که گندمی اون سمت بیفته. الان 2 تا دونه از این و یک دونه هم از این دونه ها کور میکنیم و الان یک دونه از این قسمت کور شد، یک دونه از این قسمت، و این دونه ای هم که کور کردیم خب این وسط قرار میگیره دیگه و بعد دوباره برمیگردیم به این شکل در میاد و دوباره بافتمون رو انجام میدیم. قسمت روی کلاه هستیم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. و دقیقا 3 تا هم اونطوری باید به همین شکلی که الان انجام دادیم توی این سمت کور بشه که الان بهتون نشون میدم. دو تا از زیر، 2 تا از. خب الان دوباره 2 تا دونه اینجا مونده، یه دونه هم از این سمت. این 3 تا رو با هم میگیریم و اینجا باید از زیر کور کنیم دوستان. به این صورت از زیر کور میکنیم و بافتمون رو دوباره ادامه میدیم. به همین ترتیب هستش. الان اینجا مدلمون رو باید بزنیم. دونه زیر رو میشه، روها زیر میشه. الان از قسمت وسط هم دونه کم میشه. چون دیگه داریم پشت سر هستیم دیگه باید دونه کم بشه که کلاه خوب وایسه تو سر. خب الان هم نرسیدیم. 2 تا زیر رو و الان دوباره رسیدیم به 2 تا دونه آخر. این 2 تا دونه آخر با یه دونه از اینا ببینید از این سمت کور میشه. دیگه اینجا نمیخواد نگاه بکنیم که باید از رو کور بکنیم یا از زیر دیگه، چون که بافتی مشخص هستش، این مسیر رو نشون میده بهمون. بعد دوباره دوستان به همین صورت این رو کور میکنیم. دوباره من ببینم که چقدر باید کور بکنیم، دونه ها رو بهتون میگم. خب آخرین باری که من الان کور کردم این قسمت بود. ببینید الان اینجا 2 4 6 8 تا دونه اینجا مونده و 8 تا دونه هم این قسمت مونده و 14 تا دونه 2 4 6 8 10 12 14 تا دونه وسط مونده. دیگه ستایی کور نمی کنیم. دقیقاً باید دوباره مثل این قسمت بالا که یکی بود کور بکنیم تا دونه های سمت چپ و راست تموم بشه. الان آخرین بار که ستایی کور کردم ببینید دوستان این قسمت بود. حالا خب برمیگردم
برمیگردم این دونه ها رو میبافم. الان قسمت خب اینجا باید دونه ها جابجا بشه، زیر اینا رو میشه، این قسمت زیر، دوتا زیرا میشه دوتا رو. خب این رو میبافم. خب الان به دونه آخر رسیدیم دوستان. ببینید دونه آخر دیگه دوتایی نمیگیریم، یکی میگیریم، دقیقا مثل قسمت بالای کلاه که کور کردیم. الان اینجا ببینید نمای روی کلاه هستش دیگه، گندمی نباید بیفته. میایم از رو کور میکنیم، اینو دوتا یکی میکنیم. الان دیگه از قسمت وسط دونه کور نمیشه، فقط از این قسمت کور میشه و بعد برمیگردیم دوباره در اون قسمت هم یک دونه به همین صورت دوباره کور میکنیم. خب اینجا دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. من این گیره رو میارم قسمت بالا که ببینم. خب دونه های رو از رو میبافم، دونه های زیر رو از زیر و الان 14 تا دونه وسط دیگه ثابت هستش. دوباره دونه 14می رو با یک دونه از این دونه ها رو ببینید از زیر اینجا باید کور بکنیم و بعد دوباره برمیگرد. خب اینجا دونه زیر میشه رو، دونه رو میشه زیر، دونه های رو میشه زیر. خب دوباره رسیدم به دونه، یه دونه مونده یعنی دونه آخر. دوباره این قسمت میام از رو کور میکنم و بعد برمیگردم. خب دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه های رو از رو میبافم، دونه های زیر رو از زیر. دوباره دونه آخر رو به این صورت از زیر کور میکنم. دوباره اینجا دونه ها رو تغییرش میدم تو این رج. همینطوری بعد ادامه بدیم تا این 8 دونه‌ای که سمت چپ و راست بود تموم بشه و دیگه کلاه ما به پایان میرسه که باید این رو بدوزیم به جلیقه‌ای که بافتیم. خب الان دوباره یک دونه از این یک دونه از این رو از قسمت رو با هم کور میکنم. خب دوستان من این رو انجام میدم. خب دوستان همونطور که براتون توضیح دادم من کور کردن رو ادامه دادم تا اینکه قسمتی که 8 تا دونه بود اونا کور شد و بعد فقط 14 تا دونه موند که 14 تا دونه رو هم به شکل ساده کور کردم و الان جلیقه ما آماده هستش. به این صورت در اومده. من بغلا رو دوختم، دکمه ها رو وصل کردم و الان باید کلاه رو به این قسمت یقه وصل بکنیم. ببینید دوستان این قسمتی که 14 تا دونه مونده بود کور کرده بودیم، خب این رو به این صورت قسمت پشت بذارید اول قبل از اینکه دوختتون رو شروع بکنید. بعد با یه سوزنی این رو به این قسمت، از این قسمت وسط 18 تا اینجا مونده بود، این قسمت وسط بذارید، تقریبا اینجا میشه. خب بعد این رو به این صورت یه سوزن وصل کنید. خب به این صورت یه سوزن بهش بزنید و بعد از همین نخهایی که اضافه مونده بود سر انداخته بودیم دوختمون رو از اینجا شروع میکنیم به این صورت. بعد این 8 دونه‌ای که این قسمت هستش کاری نداریم، از دونه نهمش شروع میکنیم دوختمون رو به این شکل. ببینید از این قسمت دوختمون رو شروع میکنیم.
اول من 2 تا بست اینجا میزنم که اول کارم محکم باشه بهش. و بعد از سمت روی کار هم میتونید بدوزید، ولی من به این شکل میدوزم که ببینید این برجستگی که اینجا هست درست شده. خب یکی از این برجستگی ها رو میگیرم و با یک دونه از گندمی های این سمت میگیرم و اینا رو به هم دیگه وصل میکنم. دونه رو آزادش کنم به این شکل. حالا شما به هر روش دیگه ای که فکر میکنید تمیز در میاد میتونید دوختتون رو انجام بدید دوستان. ببینید دوباره خب الان این رو دوختم، این گندمی اینجا، این برجستگی اینجا با یک دونه از گندمی های این قسمت رو با هم بدوزید. قسمت این قسمت ببخشید به این صورت. دوباره اینجا خب این رو تا انتها به همین شکل باید بدوزیم این قسمت رو. بعد دوباره اگر نخم کم آوردید این نخی که این قسمت کور کردین هم میتونید استفاده بکنید. من این رو کامل میدوزم. دوستان عزیز کلاه رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم دوختم. ببینید به این شکل در اومده و این قسمتش هم به این شکل در اومده وقتی که دوختم. بعد این لباسی که بافتم برای بچه‌ای که 2 تا 3 سالش هست، 2 و نیم 3 سال قشنگ اندازش هستش که الان من اندازه ها رو بهتون میگم. ببینید از قسمت زیر بغل 20 تا کشبافی که شروع کردیم 23 سانت شده و از قسمت سرشونه 37 و نیم حتی 37 و نیم سانتی متر شده. این قسمت سرشونه رو ببینید دوستان، اون طوری که من کور کردم دیگه صاف نیستش، میبینید یک اوری به این شکل داره. بعد اگر شما بخواید برای بچه‌ای که 1 تا 2 سال هست ببافید، قدش رو دوستان ببینید الان برای من 37 و نیم بود، شما قدش رو 34 سانتی متر که بگیرید 1 و نیم سال حتی 2 سال هم میتونه تم بکنه و این قسمت رو 21 و نیم سانت 22 سانت حتی بگیرید. و اگر بخواید برای بچه‌ای که 3 سال به بالا هست ببافید، من اول پهنای این قسمت رو هم بهتون بگم دوستان. پهنا برای من 29 سانتی متر شده، پهنای لباسم 29 سانتی متر شده. اگر بخواید برای بچه‌ای که 3 سالش هست ببافید، پهنای لباس مثلا اگه 32-33 باشه کافی هستش و قد لباس رو هم 40 بگیرید کافی هستش. برای بچه 1 تا 2 سال هم پهنا 28 که باشه کافی هستش. بعد شما مثلا اگر بخواید برای بچه 1 تا 2 سال ببافید، میتونید مثلا 2 تا دونه از این قسمت رو کم بکنید، 2 تا دونه از این قسمت کم بکنید. مثلا من 50 تا سر انداختم، شما 48 تا دونه سر بندازید. البته با همین نخ و میلی که من بافتم چون که با کامبوها اگه ضخیم باشه نازک باشه خیلی فرق میکنه. بعد این مدل رو تغییر ندید. خب این مدل رو تغییر ندید، این بافت رکن رو هم تغییر ندید. دونه هایی که کم میکنید دوستان از این قسمت باشه، از این جدونه های دوتایی باشه که مثلا بر من 12 تا شما 10 تا دونه بکنید. و دیگه اگر حتی میخواید مثلا برای بچه بزرگتر هم ببافید، این قسمت ها رو اضافه بکنید، دونه ها رو، مدل رو بذارید همین طور باقی بمونه. دیگه چیز دیگه ای نمیمونه. امیدوارم که شما هم از این بافت لذت برده باشید، ببافید و لذت ببرید. و اگر نظری داشتید در کامنت ها برام بنویسید، سوالی داشتید تا اونجا که بتونم کمکتون میکنم تو بافت این لباس. و
اگر میخواهید که لباس کودک رو آموزش ببینید هر هفته، با کانال من همراه باشید، کانال من رو سابسکرایب بکنید که خیلی خوشحال میشم و مثل همیشه دوستان براتون آرزوی سلامتی میکنم. امیدوارم که همیشه در کنار خانواده محترمتون شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.